سلام من سینا بلیولا هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. همونطور هم که از صدا پیداست اوضاع گلو و حنجره خوب نیست که فدای سرتون، فقط اگر ایرادی بود ببخشید. خب همونطور که میدونید خاورمیانه همیشه آبستن حوادث مختلف بوده. یعنی از قدیم الایام هر وقت نگاه میکردی به این منطقه میدیدی شکمش نیم متر اومده جلو و آبستن یه حادثه است. دونه به دونش رو هم بررسی کنیم میبینیم مثل همیشه باباش یا گندگوز منطقه است یا یکی از رفقای تروریستش. حملات گسترده راکتی حماس به اسرائیل شمار کشته شدگان دو طرف به بیش از 1200 نفر افزایش پیدا کرد. جنگ چیز شوخی برداری نیست و کشته شدن زنان و کودکان بیگناه با هر ملیتی محکومه. ولی شما ببین این جایشای ما چه موجوداتی هستند که 2 تا کشور با 100 تا بمب و موشک یه هفته است افتادن به جون هم، اما هنوز رکورد آبان 98 رو نتونستن بشکنن. همه دنیا دارن شعار میدن نسبت به احتمال وقوع جنگ جهانی، بعد اینا یه جوری جشن گرفتن انگار عروسی ننه‌شونه که تو ماتحتشون بله برون گرفتن. خب پوفیوز جای ریختن تو خیابون پاشید برید در جبهه حق علیه باطل بجنگید، همونجا هم شادی کنید. آرزوی ما جهانی بدون اسرائیل و طبق فرمایش حضرت امام اسرائیل باید از صفحه روزگار محو بشه. بله آرزوی شما ارزشی ها جهان بدون اسرائیل و این دقیقاً یکی از دلایلی که باعث شده آرزوی جهان هم ایران بدون ارزشی باشه. نظر مردم رو راجع به پاسخ موشکی نیروهای مقاومت به جنایات رژیم صهیونیستی پرسیدیم. عمیقا خوشحال شدیم. انشالله این جریان انقدر ادامه داشته باشه که دیگه ما اسرائیل رو روی این کره خاکی نبینیم. بفرما. واسه حمله تروریستی جشن گرفتن با افتخار مصاحبه هم میکنن در موردش. بعد وقتی به عنوان سازمان تروریستی شناخته میشن میگن چرا به ما گفتی تروریست؟ اگه به ما بگی تروریست بهتون حمله تروریستی میکنیم تا بهتون ثابت بشه ما تروریست نیستیم. تو شبکه‌های اجتماعی اینا بعضی همین اکانت‌های اسرائیلی سعی می‌کردن که عواطف مثلا مردم رو به دست بگیرن، وای مثلا این زنه اینجوری شد، وای اون مثلا بچه این شکلی شد. اولا اینا قاصبن، خب رفتن سرزمین یک کشوری و مثلا که یکی بیاد خونه شما رو بگیره. خب این الان دقیقاً همون حسیه که ملت 40 ساله به شماها دارن دیگه. یه مشت وحشی زبون نفهم که ریختین ایرانو گرفتید فکر کردید خونه باباتونه. از اول هم گفتیم که اسرائیل سسته و مثل لانه عنکبوت میمونه. عقل تو کلتون بود به جای لانه عنکبوت گفتن فکر لانه موش بودین الان واسه خودتون. وقتی بعد 44 سال مرگ بر این اون گفتن و پرچم آتیش زدن تهش تو ورزشگاه اینجوری ازتون استقبال میشه. خب پیام دریافت شد یا برابر شیر سماور و اگزوز خاور و بقیه لوازم یدکی ماشینالات سنگین رو هم بپیچن لای همون پرچم و حوالتون کنن. در حمایت از دانش آموزان فلسطینی زنگ همبستگی در مدارس سراسر کشور نواخته شد. این برنامه رو در سراسر کشور تدارک دادیم به امید روزی که حیات مدرسه های فلسطین مثل حیات مدرسه های ما شاد و شاداب باشه. حالا تو آرزو داری حیات مدارس فلسطین یه روز شبیه حیات مدارس ایران بشه، ولی کل مردم ایران آرزوشون اینه ساحل دریای خزر شبیه سواحل لبنان بشه، بدون شلاق و کتک البته. 99 ضربه شلاق در انتظار آقای کریستیانو رونالدو. آقای رونالدو رابطه نامشروع مادون زنا رو انجام دادن که قابل پیگیری و قابل مجازات. یعنی خیلی آدم باید ولد ماورای زنا باشه که به یه همچین تصویر پاک و قشنگی بگه مادون زنا.
ایشون و وکلای ایشون شاید به جهل قانون استناد کنند، اما برگزار کنندگان این مراسم و سایر اشخاص قطعاً مسئول نخواهند بود. با همون گزارش کذایی در مورد حمایتش از فلسطین و همون نحوه استقبال کردنتون و همون پیرهن دزدیدنتون و با همون کیفیت ورزشگاهتون و کیفیت چمنشون و بقیه مخلفات به اندازه کافی تر زدید به آبروی نداشته مملکت. دیگه با چرای حقوقی نمیخواد بی حیثیت تر از اینمون بکنید. بی آبروگیتون شفاف هست به اندازه کافی. احمد وحیدی وزیر کشور جمهوری اسلامی گفته مسئله پیش اومده برای آرمیتا گراوند کاملا روشن و شفافه و حادثه‌ایه که ممکنه هر روز و هر نقطه‌ای از کشور رخ بده. بله، مسئله واضح و شفافیه و اوج شفافیتش هم اونجاست که دوربینای مداربسته از ثانیه به ثانیه ماجرا فیلم گرفتن، به جز همون تیکه‌ای که باید می‌گرفتن. به هر حال اینکه یه دختر جوون سالم و سرحال بره تو مترو، بعد پاشو نذاشته تو واگن بیفته زمین و بره تو کما، خیلی چیز عادی و روزانه‌ای در هر کجای جهان میتونم رخ بده، همه میتونن ببینن، فقط به یه شرط که حکومتشون دست یک سری آخوند دزد و قاتل باشه که با زندگی مردم بازی میکنن. من یه طلبه بازی سازم. وقتی دارم یه بازی میسازم این حسو دارم که روی منبر دارم سخنرانی میکنم. شخصا تنها شباهتی که بین یک بازی کامپیوتری و سخنرانی یک آخوند میبینم اینه که تو جفتشون صدای تر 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 میاد. اون یکی با تفنگش تر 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 میکنه، یکی با دهنش. من اعتقادمه که بازی منبر نوینه. منبر نوین یا دکون جدید؟ ببینید اگر یک پشتوانه‌های بزرگ بیاد، من ایران به یک ابرقدرت بازی جهان تبدیل میکنم. بارکالله. نه تصور خود تشویق. من یه ایده خوبم دارم. نینجا فروتو دیدی؟ میوه های مختلف میاد دو صفحه با شمشیر میزنی، اول وسط نصفشو میکنی. حالا یه بازی همون جوری بسازید، فقط به جای موز و کدو و هندونه و گلابی کله آخوند بیاد روی هوا. تضمینی 80 میلیون نصب فعال میگیره. چقدر پول میخواین که این همه کارا رو بکنی؟ کفش 100 میلیارد. بله، کفش 100 میلیارده. دیگه شما ببین سقفش کجاست. ولی من به جای داورا بودم بهش میدادم پولو. فقط قبلش میگفتم به شرط این که بگی 100 میلیارد چند تا صفر داره. این تازه یکی از بهترین بازیاشون بوده ها. یعنی آدم 100 میلیارد پول رو بریزه تو چاه مسترا و سیفون رو بکشه روش، سرمایه گذاری بهتری کرده تا اینکه بسپارتش دست آخوند بازی ساز. اینا بازی ساختنشون هم عین خودرو ساختنشونه. گشت و ارشاد و اینا که قبلا بود شما فکر میکنید باید بازگرده یا گشت همواره در نیروی انتظامی جزو کارهای واجبه. همواره گشت واجبه، فیلترینگ واجبه، دزدی، اختلاس، سرکوب، زندان، همه اینا واجبه. واجب واسه این که یه لحظه مردم یادشون نره چه پفیوزایی بهشون حکومت میکنن. زندانی‌ها که تاکید داشتید در واقع رو بحث اعدام و اینا. آقازاده شما به یه اتهامی که البته توضیحاتش هم داده بودید آزاد شدن شامل عفو شدن. از فرزند من از خودش برید بپرسید. چرا مجریه رفته بود پشت ستون قایم شده بود؟ حالا یه عمر گرونی و تورم و فقر و مشکلات اقتصادی رو گردن نگرفتید و انداختید گردن دشمن، گفتیم باش دیگه حداقل مسئولیت توله هایی که پس انداختید رو بپذیرین دیگه، نکنه بچه‌هاتون هم کار دشمنن. اینو شما معطل نگران ندارید. حد از سختگیری قائلید که من اصلا نمیگم درسته غلطه. چرا راجع به فرزندتون به سختگیری قائل نبودید؟ اصلا من کاری به فرزندم ندارم اصلا. یکم دیگه بهش فشار بیاد میگه من اصلا قبل از به دنیا آمدن پسرم 6 سال بود وازوکتومی کرده بودم. جایی که نظریات انتقادی که نسبت من شده موجه بوده، منطقی بوده، من بلافاصله اصلاح کردم. مثلا چرا فلان کفشو داری میپوشی؟ اصلا انتقاده باعث شد کفشتون عوض کنید. بله دیگه. یه همچین مسئولای انتقاد پذیری داریم. به کفششون انتقاد بشه عوضش میکنن. ولی در مورد مغزشون هر چی گفته بشه هیچ تأثیری نداره. نه انتقاداتی که به شما وجود داره اینه که آقای میرسلیم حرفش و عملش با هم نمیخونه. اون تناقض رو شما تو این مجموعه انتقادات هیچ وقت حس کردید؟ بله کاملا. حس کردید؟
بله تناقضی رو ایجاد کردن. نه چرا ایجاد کردن؟ والا همون کلمه سلیمی که توی فامیلی یکی مثل توی خودش به تنهایی نهایت تناقض محسوب میشه. اینهایی که این شکل میان بیرون، برهنه میان بیرون، کم حجابن، بی حجابن، بد حجابن، اینا دو دستن. یه دستشون جاهلن که باید جهلشون رو برطرف کنی. ولی واقعا خیلی زور داره وقتی میبینی کسایی که روغن بنفشه تو نشون میکنن و قمه تو سرشون میزنن و پای سخنرانی آخوندا میشینن و گریه میکنن و سریال کلید اسرار میبینن، حرف از جهل و درمان جهلم میزنن. یه سرشون هدایت شدن، دارم دیخ میکنم، دارم گریه میگیره. نه گریه نکنه. اینا با این روحیه لطیف و حساس و زودرنج که 4 تا تارمو اشکشون رو در میاره الان باید لب جوی در حال سرودن شعر نو باشن. من نمیدونم پس چجوری وسط خیابون سر میبرن و پونز تو پیشونی میکنن و تیر میزنن و شلاق میزنن و اعدام میکنن. مگه مسئولین سست بیان آتش به اختیار میام تو. نه حاجی، خیال تخت. مجلس انقلابی داعشیتون یک قانون طالبانی خیلی خوب واسه حجاب تصویب کردن که شما عزیزان به زحمت تهیه سطل ماست و اسید و ساچمه و سایر لوازم کار فرهنگی آتش به اختیارتون نیفتید. یه وقت ما اون جایی ضربه خوردیم آقای ثابتی که با شلحجابی و بدحجابی کنار آمدیم، با 15 سانت شال کنار آمدیم. اینم یکی دیگه از عجایبشون. از کنار اومدن با دلار 50,000 تومانی و پراید چند صد میلیونی و خونه میلیاردی احساس ضربه نمی‌کنن. ولی تحمل روسری 15 سانتی رو کله بقیه از تحمل 150 سانت دستبیل تو خودشون براشون سخت‌تره. حجاب شرعی کجا رفت؟ چرا ما حرف از حجاب شرعی نمیزنیم؟ به به، هر روز عقب مونده تر از دیروز. همین روزاست که تلویزیون رو روشن کنیم ببینیم اینا دارن از لزوم پوشیدن پوست گراز و برگ درخت هم حرف میزنن. حتما فقط کشف حجاب نقض هنجارهای اجتماعی نیست، میتونه موارد دیگه ای باشه. مثلا فرض بفرمایید سگ گردانی. با این میزان علاقه‌ای که شما به گرفتن پاچه بقیه داریم، من نمیدونم چرا اینقدر از سگا بدتون میاد. ما ملیگرا نیستیم. اگر از ایران هم دفاع میکنیم به خاطر اسلام، نه طرفدار ملیت هستیم، نه طرفدار نژاد و قومیت و خاک و سرزمین و این چیزایی که تا حالا تعبیر داره نیستیم. نه نژاد و قوم و خاک و سرزمین و این چیزا. بحث وطن میشه قشنگ انگار داره در مورد نرخ لوبیایی توی بقالی حرف میزنه. خود همین حجاب تو دلش اقتصاد نهفته است، در صورتی که اگر با بی‌حجابی برخورد بشه تمامی مسائل رفع و حل خواهد شد. مردک با این چیزا اگر اقتصاد رونق میگرفت که الان طالبان از افغانستان یه پا ژاپن ساخته بود. اولویت قوه قضاییه باید این باشه که اول بیاد این فساد رو جمع کنه، بعد مسائل اقتصادی. خدا رحم کنه. یعنی تا الان اولویت اولشون مسائل اقتصادی بوده و کار به اینجا رسیده؟ بذارنش اولویت دوم که خود شما ارزشیام دیگه از گشنگی باید همدیگه رو بخورید. فساد و فحشاش اوکی، ولی آخر رانت؟ برین حداقل جلوی خونه اونی که توله هاشو میفرسته کانادا فیلتر شکن بیارن این شعارا رو بدید که یکم معنی داشته باشه. فروشگاه‌های بزرگی که تبلیغات مستحجن میکنن، مایکن‌های مستحجن میذارن دم دلشون. حالا سینه گرگ باشگاه روم و حجم گوش بازیگرای زن یه چیزی. اونا جان دارن، حرکت میکنن. سر جدتون دیگه حداقل به اجسام بیجان رحم کنید و با اشیا تحریک نشین. بدبختای آلت مریض. دختر خاله با پسر خاله سن 10 سال 12 سال دارن با هم بازی میکنن. همین رواج ابتذال رو ممکنه تو خانواده روز به روز بیشتر بکنه. راست میگه. خب چه معنی داره پسر 10 ساله با دختر خالش بازی کنه؟ باید وایس بزرگ شه سر فرصت هر چی بازی بلده رو یه دفعه با باجناقش انجام بده. اون موقع اصلا صبح تا شب از سر و کول هم بالا برن و کشتی بگیرن و مامان بازی کنن و دکتر بازی کنن هم هیچ عیبی نداره. مکشفه و بدحجاب کسایی که عناد دارن، زیراندازایی که ما میشیدیم از روی زیراندازا رد میشن. دیگه باید ببخشید که شهرداری اومده پیاده رویی که افراد باید توش راه برن و در محل تحصن شماها ساخته. من به نوع خودم شرمنده‌ام. تا روزی که یه بی‌حجاب هم تو این کشور باشه ما به این تحصن ادامه میدیم. واقعا؟
من فکر میکردم شما فقط مفخورین، نگو علاوه بر اون بیکارم هستین. بعضیا پول گرفتن، قوه قضاییه باید اینا رو حساباشون رو چک بکنه. قوه قضاییه؟ والا همین چند سال پیش یکی از دعواهای مملکت سر همین بود که یکی بیاد حسابای خود قوه قضاییه رو چک کنه ببینه پولای مردم کجاست. ما شهروند عادی نیستیم، ما امت حزب اللهیم، امت رسول اللهیم. امت رسول الله هم حقوقی داره. شهروند عادی؟ اختیار داری، شما آدم عادی هم محسوب نمیشید. یعنی حتی آدم هم محسوب نمیشید، کلا توی کاتگوری متفاوتی از جانداران قرار دارید. این آقای سفیر کره جنوبی، من ازش گفتم یه سوال دارم، راز موفقیت کره جنوبی رو میتونید در چند کلمه به من بگید؟ فارسیش اینه که خودگذشتگی ملتمون، سکریفایس کردن ملتمون. سکریفایس؟ نه دیگه، وقتی مردم تو خیابون فریاد میزنن تا آخوند کفن نشود، این وطن وطن نشود، یعنی شما به جای الگو قرار دادن کره جنوبی در سکریفایس کردن ملت باید از ژاپن و فرهنگ هاراگیری مسئولینش الگو بگیرید تا مشکلات حل بشه. در ترکیه‌ای که 10 سال قبل قیمت متوسط خانه 160,000 لیر بود، حالا با 150,000 لیر چادر 8 نفره فروخته میشه. همین ترکیه بغل دستمون که خیلی‌ها بدو تعطیلات میرن یا بدو میرن اونجا ملک میخرن. آخه پشکل به سر، ملت بدو میرن ترکیه تعطیلات که واسه یه اشغال ساده کنار ساحل مجبور نباشن بطری مشروبشون رو تو زاپاس صندوق عقب جاساز کنن که تازه بعدش هم تقلبی عذاب درات. ترکیه نه مرگ بر آمریکا میگه، نه نمیدونم با دنیا دعوا داره، نه فلان. چرا وضعیتش اینجوریه؟ فکر کنیم. ولی این الدنگ هم کارش جالبه ها. برنامه ساخته هر هفته میاد فقط قیمت خونه و گوشت و مرغ و پنیر رو در بقیه دنیا نشون میده. واقعا تو اسکل نظام مقدس نیستی. نظام مقدس اسکل توئه که بابت همچین دریوریایی بهت پولم میده. خلاصه با دنیا داره میجنگین و دنیا جنگیدن سختی داره، مشکلات داره، کمبود داره، گرانی داره، مسائل مختلف داره. بدبختی کاش در حال جنگ بودین و این همه بدبختی داشتیم. 40 ساله واسه دنیا فقط گندگوزی میکنید آخه، تا دعوا میشه که فلنگو میبندین. نمیتونیم بگیم با دنیا میجنگیم اما میخواهیم زندگی ما در رفاه، آب تو شکممون تکون نخوره. حاجی شماها فعلا در جنگ با سوراخ مرغ به مشکل خوردین، نمیتونین تخمی که ازش در میاد و مدیریت کنین. مشکلی برای تامین تخم مرغ مورد نیاز بازار وجود نداره. خب به سلامتی. پس فعلا فوکستون رو بذارید روی همین قضیه تامین تخم مرغ، محو کردن اسرائیل و حسینی کردن کاخ سفید هم کنارش ادامه بدید. شما دنبال عذر تراشی هستید، دنبال بهانه جویی هستید، شکمتون رو سر دست گرفتید و حاضر نیستید با کفر بجنگید. خداییش تو و دامادت دیگه در مورد شکم کمتر زرزر کنید. باز اون جنتی اینا رو بگه یه چیزی، خودش یه پاره پوکی استخونه. حداقل یک گام از انقلاب. بله. به 30 سال 40 سال حداقلش طول میکشه تا اینها انشالله با بین اومدن مردم مؤمن متحد انقلابی انشالله برطرف بشه. 40 سال دیگه؟ به خدا دیگه این گام نیست اسمش، این پرشه. از اون پرشا هم هستش که علاوه بر خشتک ممکنه یه جرخوردگی محتویات داخل خشتک هم اتفاق بیفته. کمیسیون اروپا هشدار داد دیپ فیک یا همون جعل عمیق به وسیله هوش مصنوعی افکار عمومی رو گمراه میکنه. خب خدا رو شکر این یه قلم واسه ایران خیلی خطری نداره فعلا. نهایتش اینه ملت با هوش مصنوعی صدای محسی رو میندازن رو آهنگ شماعی زاده یا با صدای کلا قرمزی رپ امینم میخونن. 83% از اندام یک زن برای مرد تحریک کنندگی دارد. 83%؟ اون 3%ش کجاست؟ دیگه چی موند اصلا؟ صادقانه بجز چروک پوست آرنج چیز غیر تحریک کننده دیگه هم هست از دید شما؟ حالا میخوام برم تو بحث چشم که گفتم مردا چشمیان، داستان چیه؟ این گوش بوده؟ والا با این تعریفی که از مرد جماعت ارائه کردی بیشتر باید گفت مردا کمری ان تا چشمی. یکی از روانشناسای بزرگ امریکایی تو تهران قدم زده بود، گفت بود پوششی که دختران تهرانی دارند از برهنه بودنشان تحریک کننده تر است. تو از کجا میدونی؟ بعد از اینکه تحریک شده بود اومده بود پیش تو برای تخلیه روحی و با جناق بازی؟ برهنه مرد را تحریک نمی کند. برهنه بعد از 3 بار دیدن انسان را به تنفر و مشمئز کننده میشه، یعنی احساس انزجار میکنه.
البته خب این بیشتر بستگی به شخص برهنه شونده داره. یکی مثل تو همین ورژن تمام پوشیدهش هم مشمئز کننده است. اثبات شده از روانشناسی پوشش چسبی رنگی تحریک کنندگی داره. آروم لباس پوشش. حالا منم خیلی سوادشو ندارم ولی مطمئنم این دریوریای تو رو نهایتاً بشه از نظر اورولوژی بررسی کرد نه روانشناسی. حتی تار موی زن، حتی ریشه مو هم تحریک کنندگی داره. حداقل یه جا رو مثال بزن که با چشم غیر مسلح بشه دیدش. مردک ریشه مو که زیر پوست اصلا. شما نکنه با کبد و روده و اندامهای داخلی هم تحریک میشین. همون لحظه از دیدن اون حس غریزه و شهوت یه لحظه گل میکنه. رفلکس های انرژی منفی مرد به اون خانم برخورد کرده. القاء انرژی منفی به این خانم. برای همینه که این خانم 6 ماه میره مرکز مشاوره. نگو کم رنگ شدن حجاب دیوونش داره میکنه، خودش خبر نداره. میخوام یه اعترافی بکنم. در این بیش از 10 سال تولید محتوای طنز در برنامه‌ها من جفنگیات زیادی در مورد حجاب پخش کردم، ولی این جفنگی که این در مورد رابطه افسردگی و حجاب گفت پدر معنوی همه اون جفنگیات به حساب میاد. 17% اندام یک مرد برای زن تحریک کنندگی دارد. اون 3% اضافه اینجا با این 17%. اون وقت این عدد نباید یکم کیس با کیس فرق کنه؟ الان یعنی مهران رجبی 17% تحریک کننده است، جورج کلونی هم 17%. اصلا با عقل جور در میاد همچین چیزی؟ 83% گویش یک مرد زن را کلاً به هم می‌ریزد. باز 83%؟ لعنتی، حداقل عددهای دریوری تو این آمارهای صدا و سیما رندوم انتخاب کن، یکم از باورناپذیر بودنشون کم شه حداقل. یه 83% گرفتی دستت میپیچونی تو همه چی. من کافی به دختره بگم مانتو چقدر قشنگه، میگه وای به من گفت مانتو چقدر قشنگه، آقا ازی گفتا. تا 6 سال تو یادش میمونه. بله خب تو اگر تعریف کنی از تیپ و قیافه یه خانم قطعاً تا مدت‌ها تو ذهنش میمونه و شبانه روز به خودش میگه یعنی من کجای راه و اشتباه رفتم، چه لباس خزی پوشیدم، چه عیبی داشتم که یکی مثل این چسونه ازم تعریف کرده. همونطور که یک بار دیدن جسم تو که نیمه حجابه منو کلا به هم میریزه. خب تو اگه انقدر راحت به هم میریزی داداش صابون تو عوض کن. اینو میگن حق الناس عاطفی، قانون کارماک. خانمی یه جوری گشت اون هیکلش بیاد تو ذهن من مرد، من به خاطر اینکه خانم دیدم از زنم بدم میاد، بعد از مدتی طلاق میگیرم، کلا زندگیم پاشید. این قانون کارماست؟ این قانونی که تو میگی اسمش کارما نیست، اسمش ماست. و در مورد کسانی صدق میکنه که عقل و شعورشون به جای اینکه این بالا باشه این پایینه، عین رفقاتون تو چیز میز. چیزمیزیان و در رأس آنها پیر نچندان فرزانه همیشه علاقه زیادی به رونمایی کردن داشتند. آخش تموم شد. زمان حال. مهندس زمانشو بذارم چند سال؟ 100 بار گفتم به من نگو مهندس، منو با اسم کوچیک صدا کن. نه دیگه، نذار روابط فامیلیمون رو کارمون اثر بذاره. موقع جهاد، موقع باجناق بازی. خب نمیدونم، کوکش کن رو 40 سال فعلا، کنتور که نمیندازه. 40 سال بعد چی شد مهندس؟ بعد 70 سال هنوز به من میگی مهندس؟ خب چی باجناق گله؟ نمیدونم، فکر کنم نابود شدن. مطمئنی؟ هیچ جایی خبری نیست ها؟ ای بابا دوباره تنظیمش کن خواه. رو چند سال بعد بذارم ضایع نشین؟ همون 40 نه کمه، 400 نولش کی بکیه بزن 4000، زودترم شد که چه بهتر. اینجوری که به عمر ما نمیرسه نابودیشون رو ببینیم. خب برو ماشین زمان رو یه دقیقه بیار بریم نابودیشون رو ببینیم. بیای. وای فکر کنم دنده معکوس دادم اومدیم گذشته مهندس. کتیبه روز شمار نابودی اسرائیل رو افتتاح میکنم. الله اکبر
الله اکبر. 4000 سال بعد قدمت این حماقت باستانی به هزاران هزار سال قبل میرسه، زمانی که ایران در اشغال ارازشه بود و بله میگفتم در زمان حمله ارازشه به ایران تابلوهایی در سراسر کشور مهندس جونم 100 بار گفتم منو با اسم کوچک صدا بزن. با جناقچم خوبه؟ آره خوبه. اینا چرا نابود نشدن پس؟ نمیدونم والا. چی کار کنیم حالا؟ هیچی، فعلا دستتو از تو شلوار من در بیار، استارت بزنم بریم زمان خودمون یه جلسه آسیب شناسی را بندازیم. سلام. چطور شدی جون؟ خوبی؟ خیلی ممنون. چه خبرها؟ سینت که بهتره. کجا بهتره دیگه؟ صدا رو نمیبینی چه ریختی؟ دیگه با این همه گندگوزی که تو اینجا افشا کردی باید بهتر شده باشه. نشده دیگه، از به خاطر با عشق و علاقه و محبتی که داره خارج میشه از گلوم واقعا دیگه فکر میکنم به این زودیا خوب نشم. چه خبر بود آخه دیگه به اوج رسیدیم. حالا این تازه من خیلی از ویدیوها رو حذف کردم دیگه، واقعا خسته شده بودم آخرش صدا رو. آخرش واقعا خسته شده بودم دیگه، گفتم بقیه‌شو بریزیم دور. یعنی اصلا غیر قابل گنجوندن بود توی منو، اینقدر ما ویدیو داشتیم. حالا چند تا یه دونه ویدیوش بود اتفاقا، یه ویدیو بهت نشون میدم میخوام گوشتو بسنجم ببینیم. دیدی؟ ارتش حماس، چه ارتشی دارن واقعا. رئیس حماس بود نه؟ رئیس حماس که این مدیر صنایع پتروشیمی ایران، صنایع ملی پتروشیمیه. چی؟ اینم حیات وزارت نفت بود. اینجوری داشته. این حالا نمیدونم دقیقاً خاطرم نیست این کدوم یکی از اباله هست، ولی فکر می‌کنم این همونه که ازش پرسیده بودن، گفته بود مثلا ابرهه رو مثال زده بود، این همونه. چرا اینقدر پس پیروزمندانه؟ این دیگه خب به هر حال اینا وقتی که مثلا اینا فقط توی ویدیو و پشت میکروفون و اینا خیلی پر صدا کارشون رو انجام میدن. من اینا بهشون بگی الان پاشو برو مثلا خط مقدم از زیر میز بعد بکشیشون بیرون. اینجوری هم وگرنه تو تلویزیون و رسانه و پشت میکروفون و بر راه دور از دور خیلی خوب. آره باریکلا. آره حرف میزنن. یه نمونهش مثلا این برنامه هستش تلویزیون نشون میده. خب چرت و پرت زیاد میگن. یکیش این. الان 1 کیلو یا 2 کیلو مواد منفجره داشتین چیکار میکردین؟ من میذارم زیر نتانیاهو. حیف نیست 2 کیلو رو. نه هر فرصتی میخوان استفاده کنن که با بمب با بدون بمب، اینا همه میخوان برن فلفل زیر یه نفر که من فکر کردم به جای 2 کیلو میخواد بگه حیف تو بذار من برم. آره به هر حال میگم من برم، من تمرینم کردم با جناقم، من خیلی بهتر میتونم برم. دعواشون داشت میشد تو استودیو این که کدومشون به هر حال این مسئولیت خطیر رو بر عهده بگیره. ولی خب حالا اگه الان بهش بگم بیا این مواد منفجره بیا برو، اگه رفت اگه پاشو گذاشت از در خونه بیرون، اینا همشون همینجورن دیگه. حالا تلویزیون این برنامه‌های مثلا سرگرمی اینا میبینن سرگرم میشن. در کنار برنامه‌های سرگرمی یه سری برنامه‌های خبری هم دارن که تا فیها خالدون میشه بهشون اعتماد کرد. اینقدر که اخبار مستند و دقیق و درسته مثل این. سران فضای مجازی با انتشار تصویر چندین ژنرال بلند پایه رژیم صهیونیستی به دست سربازان حماس در شبکه‌های اجتماعی ابراز خوشحالی کردند. آخه حماس بود؟ سواد ندارین، شعور ندارین، عقل ندارین. رسانه ملی 80 میلیون نفر آدمی باید اطلاعات درست بدین.
نمیدین. حداقل چش که داری، خب نگاه کن پرچم آذربایجان رو بازوی یاروه. یارو کماندو پرچم آذربایجان رو بازوشه. اونا سران ارمنستان بودن که تو قره باغ گرفته بودن، بعد اینو برداشتی به عنوان حماس و اسرائیلیا و بلندپایه. اینا بلندپایه نبودن، اینا درازپایه بودن که تا دسته به هر حال خدمت ابالهه‌ای مثل شماها ارائه شدن. ببین چه قبول. ولش کن بریم سراغ بقیه برنامه. دمتون گرم. شادی خانم مهمون امشب از هنرمندان زن کشورمون. موزیسین های زن زیاد داریم که متاسفانه توی کشور خودمون نتونستن به آرزوشون و خواستشون برسن، ولی در جاهای دیگه دنیا تونستن کلی افتخار آفرینی کنن. هر که زهور پر سعادت رخ به نما که همچنین هر که زما تو یادت بام برا که همچنین هر که پری طلب کند چهره خود بدون نما هر که زماش دم زند زلف خوشا که همچنین میثاق. خیلی خوش اومدید. متشکرم، ممنون، مرسی، ممنون. سلام شادی جان. سلام عزیزم، خیلی خوش اومدید. چه خبر؟ همه چی خوب؟ آره خوب، خیلی خوب، همه چی خیلی خوب. و کاروبار چطوره؟ خوبه، مشغول، خیلی خیلی مشغول. تعریف کن ببینیم چه جوری مشغولی از مشغولیاتت بگو. بیشتر از تو لندن مشغولی یا جاهای دیگه؟ والا این سالی که گذشت هم توی لندن خیلی مشغول بودم، هم توی امریکا. یعنی دو قسمت بود کارا، تقریبا میتونم بگم هر دو جا خیلی مشغول بودم. ولی الان در حال حاضرم باز دوباره فوکوس تا گذاشتم روی لندن، بیشتر دارم اینجا کار میکنم. سال گذشته یک آلبوم لایو تصویری من و دوستانم رفتیم ضبط کردیم توی اوکلند زنده. یعنی رفتیم آلبوم کامل به صورت آلبوم کامل رو به صورت زنده و تصویری ضبط کردیم و حالا بعد ان منتشر میشه. ولی خب این جزء کارهایی بود که خیلی برای خودم خیلی هیجان انگیز بود و یه تجربه خیلی خوب و خاصی بود اینکه زنده کارا رو با هم دیگه ضبط کردیم. بعد سخت‌ترش میکنه دیگه، چون اگه مثلا یه بار اشتباه می‌کردی چیکار می‌کردی؟ اشتباه نداره. ببین وقتی که یک تیک رو شروع می‌کردیم وسط دیگه توی اون تیک جای اشتباه نداری دیگه. حالا اونوری اشتباه شد. بعد دوباره از اول مجبوریم یه بار دیگه از اول بگیم. این قدیم دیگه که مثلا موزیسینا و خواننده با هم میرفتن توی استودیو و ضبط می‌کردن همزمان با ارکستر. ما هم همین کارو کردیم. یعنی ما یک تیک گرفتیم کارا رو و آره کار خیلی سختی بود ولی خیلی دوست داشتم. چقدر تمرین داشتیم برای همچین کاری؟ اگر بهت بگم باور نمی‌کنی. پس نگو. ما یه جلسه کلا تمرین. واقعا خب هرچی هنرمند حرفه‌ای‌تر و کارکشته‌تر و توانمندتر باشه. کارتون معلومه درسته. کار من همه سعی خودم کردم ولی موزیسینایی که با هم می‌زدن واقعا کار درست بودن و محمد طالانی دوستم که کارا رو تنظیم کرد اون هم بسیار موزیسین کار درستیه، اون در حقیقت کارا رو تنظیم کرد و خب دیگه بقیه هم یحیی الخنسا بود، صفا بود و بقیه اونایی که با هم زدن اینا همه خیلی موزیسین بودن و بله که تونستیم کارا انقدر خوب در بیاریم از آب. من رفتم پرفورمنس موسیقی خوندم. دانشگاه هم همون رشته‌ای رو خوندی که لیسانس پرفورمنس موسیقی گرفتم و از بعد از اینکه فارغ التحصیل شدم آره دیگه سعی کردم جبران اون سالهایی که کار نذاشتن در حقیقت کار کنیم رو بکنم، وگرنه که واقعیت اینه که تو ایران سعی می‌کردیم کار بکنیم. درس خوندن چی؟ رشته تحصیلی که اینجا انتخاب کردی و اومدی خوندی و از اون بگو اون چه تجربه‌ای بود برات و چقدر کمک کرد یا تغییر داد نگاه تو؟
ببین خیلی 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 تاثیر داشت. راستشو بخوای من از اولی که شروع کردم موزیک رو من از تربیت شده مکتب موسیقی ایرانی هستم، یعنی از اونجا شروع کردم و بعد که اومدم جلو هم مهاجرت و هم درس خوندن اینجا، مخصوصا توی این رشته که من درس خوندم و مخصوصا توی دانشگاهی که من درس خوندم، چون که هم از فرهنگ‌های مختلف اونجا هم اساتید مختلف داشتیم، هم دانشجوهای مختلف داشتیم، هر کدوم تجربه خودشون، موزیک خودشون و استایل خودشون رو می‌آوردن. این اصلا برای من یک اغراق نیست اگه بگم، یک پنجره‌ای بود به دنیای جدیدی واقعا این فرصت درس خوندن توی لندن. و بعد از اون دیدم عوض شد. یعنی شما کارهای قبل از تحصیل من تو لندن رو ببینید با کارهایی که اینجا هستن کلا تا دنیا. حالا یه سوال میتونه شخصی باشه، فکر میکنی فرقش چیه؟ اون نگاه و اون مکتب موسیقی ایرانی که تو توش تربیت شدی با این مکتب بین المللی که داشتی صحبت میکردی، این تفاوتاش چیه به نظر؟ چه فرقی میکنه؟ چون میدونی که ما موزیسین های داخل کشورمون به خصوص موزیسین های سنتی و پرسابقه اصلا قبول ندارند این طرف رو و به هیچ عنوان حتی ساز دست گرفتن های نسل جدید رو هم نقد میکنن. بسیار خوب که نسل جدید دیگه اهمیت نمیده به این حرفا. نه خیلی خوبه، من خیلی خوشحالم. دقیقاً، چون همه اینها رو یک نفر گفته و نوشته و یه نفر دیگه هم دنبال کرده. الزاما این یک حکم نیست که باید تا ابد اجرا بشه. البته سیننم بهت بگم فقط کشور ما اینجوری نیست. شما موزیک هندی هم که میبینی مثلا میبینی موزیسین مثلا سبک دروپات اونا همچنان همون جوری متعصب دارن کار میکنن و همین دقیقاً همونجوری که ما میگیم مثلا نمیذارن از اون چارچوب خارج بشی. اونایی که میان خارج میشن اساتید قدیمی سرزنش میکنن یا خیلی تحویل نمیگیرن و اینو داریم متاسفانه. دلیلش بسته بودن دنیای آدم‌ها، نه حالا فقط تو موزیک سنتی ایرانی یا اصلا موزیک حالا هندی یا هرچی. بعضی از ژانرهای هنری، بعضی از رشته‌های هنری، بعضی از گروه‌ها توش چون دنیای خودشون محدوده، اون کسان دیگه‌ای رو که میرن سرک میکشن تو دنیاهای دیگه، میخوان تجربه کنن رنگ‌های جدید، بوهای جدید، صداهای جدید، اینها رو تجربه کنن. چون دنیای خودشون محدوده، براشون قابل تصور نیست که اینم یه راهیه، اینم یک دریچه‌ایه. نبر لبم قصه آشنایی، نه در شبم جلوه روشنایی، نه مراز این قفس رهایی. هنوز گریز میزنی به کارهای سنتی؟ هنوز علاقه داری یا چی؟ نمیتونم بگم. آره نمیتونم ازش جدا بشم راستشو بخوای، چون که دروغ چرا؟ خب من با صدای آقای شجریان بزرگ شدم، من با صدای آقای شهرام ناظری بزرگ شدم. یعنی اصلا یه قسمتی از نوستالژی، یعنی خاطرات بچگی منه. اینو همه با گوشت و خون و حافظه موسیقایی من گره خورده. هنوز که هنوزه من ابوعطا میشنوم مثلا دستمام شل میشه. یعنی نمیتونم اینو به خاطر ببین خب مثلا تو اگر از اون ریشت توی یه کار جدیدی که لازم نیست اون استفاده بکنی یه تیکه‌ای رو از اون توی کار کلاژ بکنی یا بچسبونی، درسته. این میتونه یه نگاه هنری داشته باشه، یه نگاه شخصی. بله. که مثلا خواستم کار متفاوتی خلق کنم، نه دلم میخواست نشون بدم از اینجام. کدومه؟ آره ببین میخوام یه چیزی با مزه بگم. ما مثلا دانشگاه رو گریز بزنم دوباره برگردم همونجا. توی دانشگاه که خب بالاخره هر کسی ژاپنی موزیک خودش رو می آورد، من موزیک خودم دیدم، کره موزیک خودش آورده بود، هر کدوممون موزیک خودمون آورده بودیم. یک اتفاقی که افتاده بود، یعنی چیزی که من دقت کردم بود که کشور ما به خاطر اینکه توی تمام این سالهای قرون گذشته و دهه‌های گذشته هیچ وقت مثلا مثل کشور هندوستان مستعمره نشد، رسما مستعمره نشد. درسته که حالا هر دوره‌ای بالاخره الحمدلله یکی داشته یه باجی میداده یه جایی، ولی مستعمره رسمی نشدیم ما هیچ وقت.
هندیا چون که اونا مستعمره بودن و انگلیسی آوردن موزیکشون رو به دنیا معرفی کردن، خیلی همه جای دنیا میشناسنشون و خیلی موسیقیشون آشناست. بقیه خیلی کشورهای دیگه هم همینجوری هستن. ما اینجوری نیستیم. بعد این موزیک ایرانی ما مثل یک گنج کشف نشده دربسته‌ای مونده که حتی مثلا برای بعضی از کسانی که واقعا گوش کنجکاو موسیقی بین المللی دارن هم بعضی وقتا مثلا شما موزیک ایرانی پخش می‌کنی، حدسی که میزنه مثلا میگه ترکیه، عربیه، یعنی ایرانیه رو نمیشناسه. این از یه طرف اتفاق خوبی نیست چون ما میگیم موزیکمون هنوز انقدر که باید نمیشناسن، ولی برای من موزیسیانی که از اون رگ و ریشه میام فرصته. چرا؟ چون من یه فلیوری دارم. من الان یک ادویه‌ای از موزیک دارم که اینا نمیشناسن. آره، هر جا مثلا من میرم، مثلا یه چند وقت پیش با چند تا از دوستان بود، اونا کار جاز میکردن، خب داشتیم با هم دیگه ایمپرووایز میکردیم، با هم بداهه اونا بداهه میزنن، خب من میخوندم. خب وقتی من شروع میکنم یه چیزی مثلا تو چهارگاه میخونم، اونا یه دفعه اصلا میمونن چون اصلا این موزیک رو نشنیدن، خیلی سورپرایز میشن. هم یک چیز جدیدی است براشون، همین که خب به تثبیت کاراکتر موسیقایی من کمک میکنه. یعنی من خودم رو با این موزیک میتونم معرفی کنم، یعنی در عین حال که تمایل به نوگرایی دارم، میتونم با استفاده از این بک‌گراند موسیقاییم خیلی پس ازش سوء استفاده میکنی. خیلی خوب، همینو می‌خواستم بفهمم. آفرین، باریکلا. به نکته خوبی سوء استفاده. یه ذره بریم به اتاق فرمان برمیگردیم. اصلا تم کارهات هم میره به سمت زندگی آزادی، اصلا داره اون ادویه رو، حالا که صحبت از ادویه موسیقی کردیم. ادویه بازی کردیم. حالا جدا از این که حالا محتوای کار چی هست، من توی آلبومم که سال گذشته منتشر کردم، آهوانه، من توی اون راستشو بخوای سینا اغلب کارها از نظر، یعنی اون پارت موسیقی کار رو با موزیسین‌های مرد کار کردم. خب خیلی هم شانس این داشتم که واقعا با موزیسین‌های خیلی خوبی کار کنم. من کلا در این زمینه آدم خوش شانسی ام، اینو بگم، من واقعا آدم خوش شانسی ام. مثلا دوستای خوبی از آب در میان، کسایی که باشون همکاری میکنم خیلی خوب از آب در میان. پارت موسیقایی کار همه با مردها تولید شد، اما سعی کردم که بخش تصویر و بخش تولید کلیپش و گرافیکش رو زنها انجام بدن. یعنی واقعا آمدانه و با وسواس سعی کردم که با آرتیستای کار کنم که آرتیستای زن هستن. مثلا خود آهنگ آهوانه رو، کلیپش رو یک دختر خانومی در تهران برای من درست کردن. کلیپ استاپ موشن عروسکیه و این آدم اینقدر با ذوق انجام داد و اینقدر من هنوز که نگاهش میکنم حس خوبی دارم و این کار یونیک از آب در اومده که حد نداره. من گر چونین به چشمم ای چشم آهوانه، ترسم قرار و صبرم برخیزد از میانه، من خیلی خوش شانسم. اینقدر بگو تو والا یه اتفاقی بود. سر میافتم. اسمشو برای همین نمیگی فکر کنم. آره. چون داخل ایران نمیدونم واقعا که بتونم اسمشو بگم. من از خودم اسمشو داد. خودت هم به هر حال توی اون مملکت تحت فشار و خفقان بودی و تجربه کردی. از اونم بگو برامون. از اون دوران هم برامون بگو، چون همش از اتفاقای بود. گل و بلبلا رو نگیم. آره همش گل و بلبلا نگیم. برگردیم. آره یادمون بیاد کجا بودیم، چی کردیم. بدونیم که چه جوری بوده. والا چی بگم؟ بذار برات از سانسور بگم. از سانسور. آره سانسور خیلی بخش قشنگ و مورد علاقه هممون. والا سر هممون اومد. تجربه مشترک. ما ایران که کنسرت برگزار می‌کردیم اینجوری بود. مثلا می‌خواستیم بریم کنسرت برگزار کنیم. حالا مثلا رفتی تمرین کردی، خودتو پدر دعوتی، پدر در اومد، رفتی مجوزا رو گرفتی با بدبختی و حالا 100 تا فیلتر رد بشی و آی شعر چیه، آی موزیک تو کی کار کرده، آی موهات بیرون نباشه، آی فلان. بعد میرفتیم، خب خیلی هم ذوق داشتیم. بعد میومدن مثلا دوستامون، آشناهامون، فامیلمون، خانوادهمون توی سالن،
بعد میرفتیم روی استیج. خب میدونی که شرط برگزاری کنسرت داخل ایران با صدای زن اینه که یک حداقل یک خواننده مرد در حقیقت با ما همراهی بکنه. خب اینم میرفتی پیدا میکردی، تمرین میکردی، حالا مثلا یه خواننده مرد داری، یه خواننده زن داری، یا 2 تا مرد همراه دارن میرن رو استیج. بدترین قسمت تو ایران کار کردن اصلا خوب نبود، اصلا لذت بخش نبود، جدا از شانس همکاری. اما بدترین تجربه، بدترین قسمت کار کردن تو ایران این تیکش بود که میخوام بگم. تو میرفتی روی استیج مینشستی با یه ذوقی بعد از هفته‌ها تمرین و کارو شروع میکردی خوندن، چند دقیقه از کار میگذشت و بعد نگاه میکردی به آدینست، به دوستات، به کسایی که تو سالن نشستن نگاه میکنن و یه دفعه میدیدی که دارن اینجوری میکنن. ای وای، صدات نمیاد. این سینا انگار یه سطل آب یخ یه دفعه میریزن روی سرت توی استیج. یعنی تو نه راه پس داری، نه راه پیش داری، نمیتونی بیای پایین، نمیتونی داد بزنی، هیچ کاری نمیتونی بکنی. انگار که گیرت انداختن یه جایی و دارن شکنجت میکنن و تو مجبوری 1 ساعت آینده رو با این وضعیت ادامه بدی. حالا اگه مثل من بدشانس باشی تو آخرین کارت، هیچ کس، چون مردا اگه صداشون خیلی خوب باشه که خودشون میرن خواننده میشن، اونی که میاد با تو همخوان میشن معمولا خب لولش یه ذره متوسط یا متوسط رو به پایینه. اگه بدشانسی بیاری مثل من، آخرین تجربه که داشتم اینجوری بود، یک آقایی بود بیچاره استیجم خیلی نرفته بود، تجربه صد خوندنم نداشت، ولی خب اومد و ما بهش گفتیم تو صداتو بیار پایین، یواش بخون که مثلا صدای ما همراهی کن. صدای منو قطع کردن و صدای همخوان زنم هم قطع، فقط صدای این پخش میشد تو سالن. بعد این بیچاره هم رفته بود قبلش نمیدونم چه حرکتی زده بود که ریلکس بشه، میرفت تو میکروفون، میومد بالا، اصلا یک وضع بیا ببین. این منو یاد یه چیز دیگه انداخت برای اینکه یه خورده این طعم تلخ سانسور شما زنان هنرمند کشور رو بخوام تغییر بدم. یکی از اساتید یادم نیست کدوم، شاید حسین علیزاده، مطمئن نیستم دقیقاً، توی یک سالن و نمای برنامه‌ای که داشتن، در حالی که داشتن مثلا سازا رو امتحان می‌کردن، یه دفعه رو به جمعیت در میگرده میگه صداقت. جمعیت تشویق سود، صداقت درست میگه استاد، صداقت حرف اصلی رو میزنه. بعد دوباره این برمیگرده میگه صداقت. بعد دوباره ملت جیغ داد استاد صداقت درسته، همینجور که دارن چیز میکنم میگه، بعد دوباره چیز میکنم میگه صداقت بوده. این هی هدف میومده بگه آخرش قطع میشه، بعد ملت میگن صداقت درست استاد گفت، حرف اصلی رو استاد. خیلی بد بود سینا. بعدش میدونی چی بود؟ من الان انقدر خوشحال میشم میبینم بچهای داخل ایران، حالا پسرای جوان‌تر یا حالا حتی بزرگترای موزیک، تازگی خیلی خوبه، خیلی همراهی میکنن. من به خاطره خودم، حالا که نه ولی قبلتر از خودم، نسل قبلتر از خودم که صحبت میکردم باشون، این بیچاره‌ها حتی کلاس آوازم که میخواستن برن مردا قبولش، استاد مرد قبولشون نمیکردن، چون خیلی شیک و قشنگ بهشون میگفتن حالا میخوای آوازی بگیری که چی بشه. ببین اصلا وجود تو رو حتی همکارا و استادان به رسمیت نمیشناختن. یعنی این بیچاره ها نصفشون یا محصول اساتید قبل از انقلاب بودن یا با بدبختی مثلا رفته بودن. خیلی هاشون که کلاسای مثلا خانم‌ها رو کلا تعطیل کردن. من الان انقدر خوشحالم که میبینم این همراهیه رو دارم میبینم. مثلا میبینم دختری داره میزنه و چند تا موزیسین پسرم دارن باش همکاری میکنن، یا مثلا داره میخونه اینا رو باش میدن. الان اتحاد و همبستگی این عوض شده، این واقعا عوض شده و من خیلی خوشحالم. ببین حالا دستم دادن واسم مردن سهل و آسونه، ببین حالا شونه به شونه روندن دشمن سهل و آسونه، به این شب تاریک به دیدن صبح چشم رحمنشی میبرد خواب. فکر میکنم این رو مدیون نسل قبل از ما و حتی شاید بگم خودم و بعدیا، شاید اینایی که الان انقدر راحت دارن این کار میکنن، کما اینکه همین توی به اصطلاح جنبش زن زندگی آزادی هم همینطوره. من اصلا قبول ندارم که یک نسلی خیلی الان اونها به اصطلاح شجاعن یا اونها خیلی دیرن دارن این کار میکنن. نه، ما همه رو شونه های هم دیگه سواریم. اگه یه موقعی خانم پریسا کلاساشو تعطیل میکرد
میکرد، اگه خانم سیما بینا تعطیل میکرد، اگه نمیخوندن، اگه پافشاری نمیکردن و این نمیرسید به بعدیا، اگه من نمیرفتم مثلا التماس کنم که کلاس آواز رام بدن یا همینجوری نمیرفتیم جلو، پشت کار نمیداشتیم. آره این مثل این مشعل المپیک هست، دست به دست میدن، دست دادین تا اینو دست به دست دادیم. امیدوارم یه روزی تو استادیوم آزادی روشنش بکنید و برید اون بالا همتون بخونید. برنامه‌هات هم بگو که برنامه‌هایی که چون می‌خوایم هر چیز زودتر صدای زیباتو بشنویم، برنامه‌های الان و پروژه‌هایی که داری و کارهایی که در دست الان در لندن و آنلاین که کلاس آوازو دارم، تدریس آواز میکنم و با اجازهتون این پروژه بی آشیونه که همون آلبوم تصویری لایوی است که ضبط کردیم دیگه مراحل آخر تولیدش رو داره میگذرونه و به زودی در میاد، به علاوه یک دو تا سینگل که ریلیز کردم و کار روی آلبوم بعدی رو هم شروع کردم و یه سری اجرای زنده هم دارم، هم توی لندن و هم توی امریکا توی این روزها و ماه‌ها و هفته‌های آینده. امیدوارم که موفق باشی تو همش و همینجوری که شانس همیشه همراه بوده به جز ایران که بعد شانسی آوردی با اون خواننده، همچنان شانس کنارت باشه و موفق ببینیم. ولی اجرای ما رو دیگه باید بهتر کنی برام. آره این کاری که میخوام براتون اجرا کنم، اینو سینگل من با کابین اجرا کردم. کابین یک پروژه‌ای هست که یک دوست عزیز آرتیستی در ایران انجام میدن، خیلی گزیده کار با چند تا از تعداد محدودی از خواننده ها کار کرده که خب منم خیلی خوش شانس بودم اینکه با هم دیگه تونستیم همکاری بکنیم. این کار چو اشکی هستش و ساخته های استاد فریدون شهبازیان هستش که ما با اجازه خودشون برداشتیم اینو کاور کردیم و نسخه‌ای که من امشب براتون اجرا میکنم نسخه به اصطلاح آکوستیک همون، چون کار الکترونیکه و این کار رو امشب براتون اجرا میکنم با بند شما. فقط یه شانس خوب دیگه من به خوش شانسی دیگه اضافه کنم، یحیی الخنسا امشب با من. به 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 به، از حال بکنیم. چو اشکی که در خیال تو ریزم، ندانم چرا ز خود می گریزم، کجا می روم ندانم.
نمی آیی نمی خواهی عشق پاک مرا نمی خوانی نغمه های مرا نوای بی هم نوای مرا نمی پرسی این سکوت سیاه چرا بر لبها نشسته نمیدانی ماجرای مرا دل مادر آشنای مرا نمیبینی رنج دوری تو چو خاری در پا شکسته یحیی الخنسه که به زودی اونم تو برنامه خواهد حتما بود. یکی از هنرمندان بسیار خوب مورد علاقه من که قراره به زودی مهمونمونم باشه. دمتون گرم واقعا بچه‌ها، دمتون گرم. دیگه صدای منم ببخشید که این چنینی بود. البته من نخوندم ولی خب به هر حال برای برنامه و برای مخاطبان دارم میگم. یعنی شما که دیگه به هر حال مجبورین تحمل کنید. به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا برنامه رو به صورت آنلاین داره پخش میکنه و شما میتونید تماشا بفرمایید. و پشت صحنه ها ویدیوهای دیگر هم تو کانال یوتیوب من لطف کنید برید تماشا کنید. پست مربوط به برنامه هم کامنت، نظر، پیشنهادی دارید زیر پیج شادی جان و پیج بنده زیر عکس مربوط میتونید نظر بدید.